سلام بر دوستداران هنر و آثار هنری. ما توی این کانال میخوایم در واقع شرکت مرمت آوام رو به شما معرفی کنیم و فعالیتایی که توش انجام میدیم. ما از سال 68 مشغول فعالیت شدیم و ابتکار ما مرمت آثار معاصر و به خصوص نقاشی. اینجا آثار گرانبهایی اومده و کارهای خیلی زیبایی انجام شده. تعداد قابل توجهی نقاشی ما اینجا مرمت کردیم و همینطور مجسمه یا آثار هنری دیگه. من امیدوارم که در این مسیر شما رو در این جریان شیرین و زیبای بازسازی آثار هنری شریک کنم. این مسیر مرمت امروزه در دنیا خیلی مسیر علمی و پر از هیجانه. شما وقتی که لک لباستون رو میخواین ببرید در واقع یه جور اطلاعات مرمتی نیاز دارید و بسیار از کارهای روزانه‌تون نیاز به این اطلاعات داره. امیدوارم که بتونیم این تبادلات رو داشته باشیم و شما رو شریک کنیم در هیجان بازسازی و نگهداری و حفاظت از آثار گذشتگان، آثاری که در خانواده‌های شما هست و شما در اطراف خودتون می‌بینید و هر لحظه ممکنه اینا از بین برن و این مشاوره ها و این کمک ها میتونه تاریخ گذشته ما رو زنده نگه داره و لذت ببریم از حفاظت این کارها و از تاریخ و گذشته خودمون استفاده کنیم برای آینده. امید دارم که در این مسیر شما ما رو یاری کنید به دوستانتون، به بستگانتون و به تمام کسایی که آثار هنری دارن ما رو معرفی کنید. قبلا تشکر میکنم از توجه شما و کمکی با ما در این مسیر خواهید کرد. ممنون. به امید دیدار و گفتگوی مجدد با شما دوستان و طرفداران هنر و حفاظت آثار هنری. خداحافظ.